چطور به فضا بریم؟ انسان از گذشته‌های دور آرزوی پرواز رو داشته، اما وقتی فهمید دنیا خیلی بزرگتر از چیزیه که فکر می‌کرده، آرزوی رفتن به بیرون از جهان خودش رو تو سرش برقرارد. فرض کنید که توی یه جزیره دوردست باشیم و وسیله‌ای برای وارد آب شدن نداشته باشیم. این دقیقاً همون وضعیتیه که ما انسان‌ها در زمین داریم. جهان بزرگی در اطراف ما وجود داره، اما نمیتونیم توی اون سیر کنیم. فقط تا امروز تونستیم با قایقای کوچیکی که ساختیم یکم از ساحل جزیرمون دور بشیم. رفتن به فضا آرزوی بزرگ انسان هاست، اما این کار مشکلات زیادی داره. اول از همه باید بتونیم از دست جاذبه زمین فرار کنیم. فرض کنید یه گلوله توپ رو شلیک کنیم. گلوله میره تا بالاخره کمی اون طرفتر به زمین میخوره. حالا اگه قدرت توپ بیشتر باشه، گلوله مسافت بیشتری رو طی میکنه، اما باز هم به زمین میخوره. گلوله رو باید با چه سرعتی پرتاب کنیم تا از گرانش زمین بتونه فرار کنه و دیگه به زمین نخوره؟ این سوالی بود که نیوتن از خودش پرسید. نیوتن نشون داد برای فرار از جاذبه زمین لازم سرعتمون یک کمی بیشتر از 11 کیلومتر بر ثانیه باشه. سرعت خیلی زیادیه. با این سرعت میشه فاصله بین تهران تا مشهد رو توی 90 ثانیه طی کرد. ساخت فضاپیمایی که بتونه به چنین سرعتی برسه کار ساده‌ای نیست. شاید وقتی سوار ماشین هستید و راننده یکهو ترمز میکنه یا گاز میده، شتاب خود رو حس کرده باشید. توی ساخت فضاپیماهایی که قرار انسانو به فضا ببرن، باید به این نکته توجه بشه که انسان تحمل شتاب مشخصی رو داره و نمیشه یهو با سرعت زیاد سفینه رو به حرکت درآورد. حالا که سفینمون رو ساختیم، نیاز داریم که بریم به فضا. چقدر باید بالا بریم و از زمین دور بشیم که بگیم به فضا رفتیم؟ فضای بیرونی که به اختصار بهش فضا میگیم، جایی بیرون از جو زمینه. اما جو زمین مرز مشخصی نداره، یعنی به مرور رقیق میشه. برای همین مثل ساحل و دریا نمیتونیم مرز مشخصی براش تعیین کنیم. اما فدراسیون بین المللی هوانوردی خطی به نام خط کارمانو به عنوان مرز فضا معرفی کرده. اگه شما از زمین 100 کیلومتر دور بشید، اون وقت وارد فضا شدید. مشکلات زندگی در فضا. محیط فضای بیرونی برای انسان بسیار خشن و ناسازگاره. برای همین باید از لباس مخصوص فضانوردی استفاده کنیم. مشکلات زندگی در بی‌وزنی هم حسابی به سلامت فضانوردا آسیب میرسونه. جو زمین مثل یه سپر محافظ جلوی ورود بیشتر پرتوهای مضر رو میگیره. اما وقتی به فضا میریم دیگه این سپر محافظ وجود نداره. بیشتر فضانوردا دچار بیماری فضایی میشن، مثل تهوع، سردرد، استفراغ که همگی علائم بیماری فضایی هستند. تلاش ما در حال حاضر مثل کسی میمونه که میخواد با یک قایق کوچیک اقیانوس رو کشف کنه. ما میتونیم به جای اینکه موشک‌هایی بسازیم که خونه‌هامون رو خراب کنه، موشک‌هایی بسازیم که خونه‌های جدیدی در کیهان کشف کنه و به جای آوار از تماشای دستاوردهامون شگفت زده بشیم.